هر چقدر من کنار بیام شما منو مجبور میکنی دعوا را بندازم. چه نیازی بود اونو به اتاق من ببری؟ مثلا میخوای چی رو ثابت کنی؟ من تو این خونه نمیخوام چیزی رو بهت ثابت کنم. حالا که دوباره برگشتی پس یادت باشه هیچ گونه زیاده روی و بیادبی تو کسی تحمل نمیکنه. اگه میخوای اینجا بمونی پس با آرامش اینجا بمون. چقدر توی چشمات برای من حس غریبیه. انگار سالهاست با من غریبه ای. مردم راست میگن، شرایط خیلی زود عوض میشه. اما تو حتی زودتر از شرایط عوض شدی. فرهان، آخه اون زن چی داره که من ندارم؟ ها؟ توی چند روز چطور اینقدر شیفتش شدی؟ به خاطر همین حرفات. من از همین حرفات دل سرد میشم. من نمیتونم هر روز محاکمه بشم و خودم رو بهت اثبات کنم زرین. تو خیلی عوض شدی فرهان. آره من عوض شدم و خودت کاری کرده که من اینقدر تغییر کنم. تو چه شرایط و اتفاقاتی رو رقم زدی که فقط تارا رو اذیت کنی و مادر خیلی بهش بی‌احترامی کردی. الفاظ بدی رو بهش نسبت دادی که به خاطرش مجبور شدیم این تصمیم رو بگیریم. همه ی اشتباهاتو، ناپختگی ها رو گردن من انداخته. شما مادر و پسر خودتون رو بی تقصیر میدونید. من لازم نمیدونم چیزی رو بهت توضیح بدم. کجا داری میری فرهان؟ فرهان! تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. خاله شما با فرهان حرف بزنید. شما گفتیم با تارا ازدواج کنه، من هیچی نگفتم. گفتید شوهرم رو شریک بشم، من این کارو کردم. تا جایی که گفتید تارا توی اتاق من میمونه من اونم قبول کردم. اما فرهانو بذارید با من بمونه. همه چی رو ازم گرفتید خاله. اما وقتی با این حال میگم میخوام پیش فرهان باشم پس این رفتارش حقم نیست. فرهان یه وسیله بازی یا یه شیء گوشه خونه نیست که تو هر وقت دلت خواست از خودت دورش کنی و هر وقت خواست پسش بدم. زرین دخترم همین رفتارای بچگانه و احمقانت فرهانو از تو دور کرد.
حالا به جای اینکه منطقی پیش بری، تو بازم داری لجبازی میکنی. این لجبازی نیست خاله. اگه من میخوام که شوهرم کنار من باشه پس این اشتباه نیست. فرهان الان شوهر تارا هم هست. اون کجا میمونه و کجا نمیمونه این تصمیم خودش میگیره و توی این مسئله هیچ کمکی نمیتونم بهت کنم. دیگه توی این خونه و زندگی فرهان باید خودت برای خودت جا پیدا کنی.